پادپالکوونیک دوستی رجبوف یکی از فرماندهان سابق فرانت خلقی در وادی وخش و معاون سردار ستاد بریگاد تعیینات مخصوصی که در سالهای 90 به آن پالکوونیک محمود خدایبردیف رهبری میکرد، روز 7 ینور در سن 68 در منزلش در جماعت کیروو نویه وخش از عالم چشم پوشید. جنازه دوستی رجبوف را همان روز در نماز جمعه مسجد جماعت کیروو پیش نماز کرده بعد ادای نماز جنازه به خاک سپاریدند. نماز جنازه پادپالکوونیک دوستی رجبوف را خود مخصوم سید نوردین، یکی از روحانیان معروف وادی وخش که سال 1994 در آزمون قاریان قرآن در مصر جای اول را گرفته بود امامتی کرد. او در آرامگاه قطعه سوم جماعت کیروو در پهلوی امسنگر سابقش از فرانت خلقی محمد قدرتوف که همه او را به نام محمد خرس می شناخت به خاک سپاریده شد. خبر داد به پایگاه خبری بامداد یکی از نزدیکان مرحوم. به گفته او پادپالکوونیک رجبوف سالهای زیاد از بیماری دیابت قند رنج میکشید و حتی یک قسم پایش را به این علت بریده بودند. با این وجود به بیماری گردن نمیداد و چندان پرهیز هم نمیکرد. نقل کرد امصوبت بامداد. پادپالکوونیک دوستی رجبوف سال 1997 به آشوب مسلحانه فرماندهش محمود خدایبردیف به ضد حکومت نپیوست. بعد شکست آن آشوب خدایبردیف با باقی مانده طرفدارانش به ازبکستان فرار کرد و اینک 25 سال باز در حال فرار به سر میبرد. پادپالکوونیک رجبوف را بعد آن حوادث با وجود به آشوب امرا نشدنش خیلی کشاکش کردند و تنها با مساعدت وزیر فقیه مدافع تاجیکستان شیرعلی خیراللهیف که با وی رشته خویشاوندی داشت از این کشاکش خلاص خورد، ولی کریره حربیش با همین به انجام رسید. از نیمه دوم سالهای 90 به این طرف پادپالکوونیک رجبوف ترک پیشه حربی کرده به باغداری رو آورد و در ناحیه وخش باغ کلانی داشت. او از همسر اولش 3 فرزند و از همسر دومش 2 فرزند داشت. در این اواخر پادپالکوونیک دوستی رجبوف اینک دومی فرمانده سابق فرانت خلقی در ناحیه وخش است که ترک این دنیا میکند.